سلام علیکم. امیدوارم که حالتون عالی باشه. اینجا ایران مال چهارشنبه من اومدم برم قسمت بولینگ. گفتم که یه فیلمم برای شما بگیرم ببینیم چه جوریه، چه حال و هوایی داره. قطعا آخر هفته ها رو دیدید توی ایران مال چقدر شلوغ و قلقله هست. حالا امروز هم همراه با من باشین، بیاین بریم بولینگ و توی راه هم قدمی بزنیم و سر تا سر ایران مال رو ببینیم با هم.